میفرستم به شما بیننده های عزیز که توی این چند روز با من همراه بودین. امروز هم آخرین روزه که من توی این نمایشگاه اومدم که برای شما گزارش تهیه کنم. با اینکه نمایشگاه داره به پایان میرسه و فقط یک روز دیگه بیشتر به این نمایشگاه نمونده، اما من خیلی خوشحالم که تونستم هر روز به این نمایشگاه سر بزنم و با تمام فعالیت هایی که اینجا بود آشنا بشم. خیلی خوشحالم که چنین نمایشگاه بزرگی برگزار شد و اینکه یک محیط بسیار مناسب و بستر بسیار عالی برای همه افراد، همه قشرهای مختلف جامعه ایجاد کردن تا بتونن به اینجا بیان و از تمام این اتفاقهایی که توی این نمایشگاه توی این چند روز افتاد لذت ببرن. همینطور که میبینین هنوز این کوچولوهای عزیز با اشتیاق زیاد به این نمایشگاه میان و دوست دارن که به تمام فعالیت‌ها سر بزنن و بهشون خوش بگذره. با همدیگه میریم ادامه گزارش رو میبینیم. امیدوارم که لذت ببرید. هند هم امسال مساحت زیادی رو توی این نمایشگاه به خودش اختصاص داده. شاید کشور هند بیشتر در دنیای سینما شناخته شده باشه، اما کشور هند تأثیرات خودش رو توی علوم مختلف هم داشته و از این کشور نویسنده ها، متفکران و هنرمندان زیادی توی دنیا شهرت دارن. من توی یکی از غرفه های هند هستم و میخوام با نماینده این غرفه صحبت کنم و به من بگن که از اینکه توی این نمایشگاه شرکت کردن چه حسی دارن و اگر بخوان که کلمه‌ای رو نشر بدن اون چه کلمه‌ای میتونه باشه و همینطور به من بگن توی این نمایشگاه چه کتاب‌هایی و چه آثاری رو برای مردم به نمایش گذاشتن. نماینده فعال این غرفه توضیح کاملی از تمام کتاب‌های موجود در غرفه‌شون دادن. ایشون گفتن کتاب‌های متعدد به زبان‌های هندی و انگلیسی به صورت طبقه بندی شده در 44 غرفه مختلف از این کشور در دسترس تمام علاقه‌مندان قرار دادن. از جمله کتاب‌های مخصوص کودکان، کتاب‌هایی برای نوجوانان در زمینه‌های علمی، داستانی، تاریخی و پژوهشی و صدها کتاب با مضمون فرهنگ و دانش. همینطور کتاب‌های خاص در مورد دانشمندان بزرگ و معروف دنیا مانند استیون هاکینگز. از دیگر کتاب‌های موجود در غرفه‌هاشون به کتاب‌های سیاسی، به خصوص کتاب‌هایی در مورد زنان قدرتمند دنیاست اشاره کردند. همچنین گفتند در قسمتی از غرفه‌شون تنها کتاب‌هایی که مخصوص زنان هست رو دارن و دیگر قسمت جالب غرفه‌شون بخشیه که به کتاب‌های انگیزشی اختصاص دادن. به ما گفتن خاص بودن غرفه های ما اینه که ما برای هر سنی و هر قشری کتاب داریم و حتی بخشی تنها کتاب های شعر رو به نمایش گذاشتیم. در آخر پیامشون برای همه این بود: درون کتاب ها در جهان سفر می کنید و دنیا رو کشف می کنید. پس کتاب خوندن رو فراموش نکنید که بسیار بسیار پیام زیبایی رو به ما دادن. همونطور که گفتم این نمایشگاه هر ساله شرکت کننده های خیلی زیادی رو به خودش جذب میکنه که از کشورهای مختلف به اینجا میان، مثل باکو، مجارستان، فیلیپین و دیگر کشورها که امسال برای اولین بار توی این نمایشگاه شرکت کردن. من الان اومدم توی غرفه فیلیپین، یکی از اون کشورهایی که امسال برای اولین بار اومده اینجا و دوست دارم که بدونم آیا اینجا هم کتاب‌های متفاوتی رو در اختیار علاقه‌مندان قرار میدن یا نه و اینکه به چه زبان‌هایی توی این غرفه کتاب هست. ولی همینطور که خودم داشتم کتاب‌ها رو نگاه می‌کردم متوجه شدم که هم به زبان انگلیسی و هم به زبان فیلیپینی کتاب‌های متعددی رو به معرض نمایش گذاشتن. شاید خیلی از ماها چیزی در مورد کشور فیلیپین و تأثیرش روی ادبیات و فرهنگ ندونیم. برای همین این خیلی خوب بوده که یک بستر فراهم شده برای اونها تا بیان اینجا و خودشون رو به دنیا معرفی کنن. من اومدم که اینجا از نماینده این غرفه بپرسم که چه حسی داره برای اینکه اولین بار توی این ایونت بزرگ شرکت کرده و آیا دوست داره که سال دیگه هم توی این برنامه شرکت کنه یا نه.
نماینده غرفه فیلیپین گفتند با اینکه اولین بار در این رویداد شرکت کردند، با استقبال بسیار بالایی مواجه شدند و فکر نمی‌کردند این تعداد مخاطب از ملیت‌های مختلف داشته باشند. گفتند که در غرفه‌شون کتاب‌ها به 2 زبان انگلیسی و فیلیپینی موجوده. از اینکه در این نمایشگاه شرکت کردن خیلی خوشحالند و تشکر کردند از تمام افرادی که سبب برگزاری این رویداد شدند تا بدونن علاقه‌مندان به کتابخوانی از نقاط مختلف جهان چه کتاب‌هایی رو می‌خونن. یکی از اون برنامه‌هایی که امسال این نمایشگاه روش تاکید خیلی خاصی داشته، برنامه جوانان بوده. حتی اینجا یک غرفه اختصاصی برای این برنامه تهیه دیدن و اینطوری اومدن جوانها رو تشویق کردن به نوشتن و کتاب خوندن. توی این غرفه جوانهای ما، یعنی کسایی که تازه شروع به نویسندگی کردن، میتونن شرکت کنن و از فعالیت‌های اونجا بهره ببرن. به اونها آموزش داده میشه که چطور بتونن یک نویسنده بهتر باشن و چطور بتونن شخصیت‌های بهتری رو خلق کنن. این خیلی خوبه که این نمایشگاه توجه خاصی به نسل جوان ما داره. برای همین توی این نمایشگاه فعالیت‌های زیادی هم که قبلا من براتون توضیح دادم توی گزارش‌های قبلی برای اونها برگزار می‌شده. من خیلی خوشحالم که این نمایشگاه و این رویداد یک تمرکز خاص برای اونها داشته و تونسته اونها رو راهنمایی خیلی خوبی بکنه تا بتونن در مسیر درست قرار بگیرن. قطعاً همه شما این اسطوره هندی رو میشناسید، شاهرخ خان، بازیگر هندی که در فیلم‌های هندی زبان فعالیت میکنه. اون از سوی رسانه‌ها با عنوان‌هایی مانند پادشاه بالیوود یاد شده و برای نقش آفرینی‌هاش افتخارات مختلفی رو دریافت کرده. دولت هند نشان پادماشری و دولت فرانسه نشان هنر و ادب رو به اون اعطا کرده. شاهرخ خان طرفداران قابل توجهی در آسیا و مهاجران هندی در سراسر جهان داره. از نظر تعداد مخاطب و درآمد از او به عنوان یکی از موفق‌ترین ستاره‌های سینما در جهان یاد شده. این شخصیت هنری امروز مهمان 41مین دوره از نمایشگاه بین‌المللی شارجه است و هزاران طرفدار با ملیت‌های مختلف در سالن برای دیدار بازیگر مورد علاقه‌شون حضور پیدا کردند. شاهرخ خان ستاره بالیوود با سخنرانی خودش الهام بخش حاضرین شد. اون در مورد این واقعیت صحبت کرد که کلمه و رویدادهایی مانند نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه سنگ بنای پل‌هایی هستند که فرهنگ‌های جهان رو به هم متصل می‌کنه. این بازیگر در آخر جایزه‌ای رو به رسم یادگار از این رویداد جهانی دریافت کرد. قبل از اینکه بخوام از این رویداد بزرگ خداحافظی کنم، باید بهتون بگم که برگزاری چنین نمایشگاه باشکوهی نیازمند همکاری گروه‌های مختلفه که توی این چند روز نمایشگاه من به خوبی دیدم که چه همکاری اینجا انجام شده تا تونستن تمام اون برنامه‌ها و فعالیت‌هایی که توی ذهنشون بود و اعلام کرده بودن و خیلی منظم اجرا کنن. یکی از اون گروه‌هایی که من توی این مدت نمایشگاه متوجه شدم که بسیار همکاری می‌کردن و در کنار بازدیدکننده ها بودن، گروه وامده بود. این گروه به مردم کمک می‌کردن تا بتونن غرفه هایی رو که دوست دارن رو پیدا کنن. من اینجا در خدمت یکی از این داوطلبین هستم و میخوام ازشون بپرسم که توی این مدت چه کار کردن و در مورد این نمایشگاه برای ما یه توضیح بدن. ساره در جواب سوالات من گفت که ما تیم داوطلب وامدا در 41مین سال از این رویداد پذیرای تعداد زیادی از مخاطبان از کشورهای مختلف عربی و غیر عربی هستیم که در نمایشگاه امسال شرکت کردند. تمام تلاش ما توی این چند روز این بود که به بازدیدکننده ها و غرفه‌دارها کمک کنیم که بتونن به راحتی به قسمت‌هایی که میخوان سر بزنن. اینکه روزانه در کنار این جمعیت پرشور و شوق هستیم بسیار خوشحالیم و از اینکه تونستیم ما هم بخشی از این رویداد فرهنگی باشیم و به حضار کمک کنیم که روزی خوبی رو با کمترین نگرانی پشت سر بذارن مسروریم. تیم ما در تمام سالن‌ها حضور دارن و بازدیدکننده ها میتونن در صورت نیاز به کمک به ما مراجعه کنن و ما با کمال میل در خدمت این عزیزان هستیم. ما از 95 کشوری که امسال در نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه شرکت کردند تشکر میکنیم و امیدواریم که سال دیگه هم شاهد حضور همه این کشورها و دیگر کشورها باشیم.
دیگه از اون گروهایی که همه روزه در خدمت بازدیدکننده ها بودن، گروهی بودن که در قسمت‌های مختلفی از نمایشگاه، یعنی در تمام سالن‌ها 7 سالن نمایشگاه اونجا برای خودشون ایستگاه داشتن و اطلاعاتی رو که بازدیدکننده ها نیاز داشتن رو به اونا میدادن. حالا من اومدم اینجا در خدمت یکی از نماینده هاشون که بپرسم دقیقاً کارشون امسال چی بوده. عفاف که از داوطلبان فعال ایستگاه اطلاعات نمایشگاه هست به ما گفت داوطلبین ما در این ایستگاه‌ها که در هر 7 سالن نمایشگاه واقع شدن همه روزه در خدمت بازدیدکننده ها هستند. اگر بازدیدکننده ای سوالی در مورد فعالیت ها، کنفرانس ها و انجمن ها داشته باشند میتونن با مراجعه کردن به ما اطلاعات کامل رو دریافت کنن یا اگر میخوان به غرفه‌ای سر بزنن و نمیدونن در کدوم سالن واقع هست میتونیم مکان غرفه و پلاک اون رو در اختیارشون قرار بدیم. و حتی اگر کتاب خاصی مد نظر دارن میتونیم بهشون بگیم که در کدوم سالن و غرفه میتونن پیدا کنن. تیم ما از این که در این رویداد 12 روزه در کنار مردم هست خوشحاله و امیدوارم سال آینده هم شاهد همین شکوه و رضایت باشیم. توی این چند روزی که توی نمایشگاه شرکت کردیم با فرهنگ‌ها، تفکرات زیادی آشنا شدیم. ایده های زیادی رو شنیدیم و خیلی خوشحال بودیم که چقدر این شهر به ما اهمیت میده و همینطور به بقیه کشورها این فرصت رو داده که اینجا بیان که ما هم بتونیم با اونها آشنا بشیم. شاید خیلی از نویسنده ها رو اینجا حضوراً ندیدیم، شاید خیلی از متفکران رو حضوراً ندیدیم، اما با برنامه‌هایی که اینجا برگزار شد و کتاب‌هایی که اینجا بود و تهیه کردیم با خیلی از اونها آشنا شدیم، مثل اینکه ما کنار اونها نشستیم و با اونها گفتگو می‌کنیم. بازدید کردن از این نمایشگاه مثل سفر کردن بود، سفر کردن به کشورهای مختلف، کشورهای بزرگ و کوچیک و آشنا شدن با ملیت‌های مختلف. برای ما که خیلی عالی بود، امیدوارم که برای شما هم همینطور باشه. من رامینه جمالی آخرین گزارشم رو از این نمایشگاه هم به پایان رسوندم و خیلی سعی کردم که فعالیت‌های متفاوتی که اینجا برگزار میشه و تا اونجایی که تونستم غرفه‌های بزرگ و کوچک رو به شما معرفی کنم که وقتی به اینجا میایین خیلی راحت‌تر بتونید به اونها دست پیدا کنید. امیدوارم که از برنامه ما خوشتون اومده باشه. من شما رو به خدای بزرگ میسپارم. سال دیگه همینجا در انتظار شما هستیم. بیایید تا با هم دیگه یک رویداد دیگه، یک رویداد با شکوه‌تر دیگه رو جشن بگیریم. با امید دیدار شما، خدا نگهدار.